دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. صدای ناله‌های عباس که از نیمه شب تا خود صبح توی گوشم میگشت، جیگرم رو خون میکرد. حتما اون بیشتر از همه خودش رو مقصر میدید و حالش از همه ما خرابتر بود. چقدر اون روزا دلم به حال خودمون میسوخت، به حال بیکسیمون و بدبختیمون. صبح روز بعد صدیقه و خواهر رو رفتن تا تو امامزاده چله‌ای که برداشته بودن ادا کنن و دعا بخونن. منم که نمیتونستم توی اتاق بمونم و اون حال آقامو ببینم، رفتم بیرون و خواستم روی تخت سنتی ولوشم که در به صدا در اومد. پشت در رقیه بود، همراه با یه پاکت اومده بود توی حیاط. با دیدنش ترس برم داشت، واسه همین بلند شدم و دویدم سمتش. سلام، اتفاقی افتاده؟ نه، از طرف محسنم خانم اومدم. خب، گفتم بهت بگم هنوز روی حرفشون هستن و میتونی به امارت بیای، ولی این دیگه آخرین فرصتته. بعد از این ماجرا جور دیگه ای رقم میخوره. با گیجی گفتم یعنی چی؟ تهدیدم میکنی؟ ایشون گفتن بهت بگم اگه این پاکت رو بگیری و قبول کنی که با عزت و احترام میبرنت، وگرنه جوری میشه که هم این پولا از دستت در میره، همین که عروس زندونی امارت میشی. گفتم اگه پاکت رو بگیرم چند ماه عروس امارتم؟ 1 سال. و بعدش طلاق با مهریه و شیربهایی که بتونی زندگی خودت و خانوادت رو جمع کنی. پدرت هم میتونی فردا سوار اتومبیل کنی و بفرستی مریض خونه. همون لحظه روشن از زیر زمین بالا اومد و به رقیه سلام داد. رقیه بدون اینکه جوابش رو بده پاکت و لب حوض گذاشت و رفت. روشن که متعجب از اومدن رقیه بود گفت چی کار داشت آشلی؟ این چیه؟ و دست به پاکت برد و پاکت رو باز کرد. پولا کف حیاط افتاد و هر دو خیره به برق اون اسکناسای تا نخورده خوشرنگ مات و مبهوت موندی. این برای چیه آشلی؟ گفتم برای اینکه آشلی بره سند بدبختیشو امضا کنه. هاج و واج نگام کرد. چی میگی؟ چی میگم روشن؟ باید برم هووی محسنم بشم تا دهن گشاد مادر شوهرش بسته بشه و اینقدر دنبال نوه پسر نباشه. روشن که گیج‌تر از من بود برگشت نگاهش رو روی صورتم دوخت و گفت بری زن حشمت خان بشی؟ سرمو با درموندگی تکون دادم و گفتم روشن، این پول مشکلاتمون رو حل میکنه. میتونیم بفرستیمش همون دواخونه‌ای که عباسو بردیم. در ضمن هرچی امروز دیدی رو فراموش کن. نگاه متعجب روشن رو که دیدم پاکت پولو برداشتم و 4 قدم و سرم کشیدم و گفتم روشن، به هیچ کس نمیگی امروز چی دیدی و چی شنیدی. عباسم حالیش میکنی حرفی نزنه، نگی کی اومده بود. باید برای آقا جان کاری کنیم تا از دست نرفته. اما آشلی هان، چی میگی روشن؟ همه از وحشیگری گیل خان میگن. نکنه بری و چیزیت بشه. با پاهای لرزون قدم به سمت در برداشتم و گفتم ته دلمو خالی نکن دیگه روشن. ولی آخه روشن، پول نباشه از فردا باید همه کاسه گدایی دستمون بگیریم. اینو میخوای؟ نه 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 آشلی، پس حرف نزن و بذار این مشکل رو من حل کنم. اون وقت به آقا چی میگی؟ میگی پول از کجا آوردی؟ نمیدونم روشن، یه فکری براش میکنم. اول بذار برم امارت گیل خان تا بتونم آقامو راهی کنم بره شهر. اون لباسای من کو؟ اگه منظور لباسای جدیدته، صدیقه آورده توی اتاقه. پاتون کردم سمت اتاق و لباسای کهنمو با لباس جدیدی که قرمز و گلگلی بود عوض کردم و چادر سرم کشیدم و به سمت عمارت را افتادم. به محض ورودم شالی رو توی حیاط در حال بازی دیدم. به سمتم دوید و بغلم کرد. اومدی به من سر بزنی آشلی؟ آره عزیز من، یه کار دیگه هم با زنمون داشتم. پدرم خونه نیست، اگه بود خیلی خوشحال میشد. گفتم از کجا میدونی خوشحال میشد؟ آخه خودش به سبد گلمون نگاه میکرد، میگفت خوش شده باید با آشلی بری دوباره بچینید. گفتم پدرت کجاست عزیزم؟ رفته یه جای دور، 5 روز خونه نیست. باشه، برم پیش محسنم خانوم، میام پیشت. و پاکت رو برداشتم و صاف رفتم تو اتاقش. در زدم و بعد از که اجازه دادن وارد شدم. سلام کردم و پاکت رو روی میز جلوش گذاشتم. دست به سینه زد و گفت خب، یه اتومبیل میخوام که آقامو ببرم شهر. باید خوب بشه. دیگه آقام خوب بشه هر چی گفتی قبوله. پول بیشتر میخوای؟ آره. پاکت دومو که انگار از قبل آماده کرده بود از کنارش برداشت و گذاشت کنار اولی. بدهی تو بده، پدرتو درمان کن. کم بود بازم بهت میدم. فقط باید اون کاری رو بکنی که من بهت میگم.
گفتم پس اتومبیل میفرستید؟ برو خونه، 1 ساعت دیگه اتومبیل میاد دنبالش. پدرتو با زنش بفرست برن. خودت هم از فردا صبح بیا اینجا. آروم گفتم تا کی؟ تا هر وقت کارم باهات تموم شه. انگشتمو بالا بردم و این بار نه از در غرور و تکبر که از در استیصال و درماندگی گفتم با آبروی خودم و خانواده‌ام بازی نمی‌کنی؟ و اون برعکس من با غرور گفت آخر این قصه اگه اونجوری بشه که من میخوام، آبرومند و سربلند این زن ارباب خانومی میکنی به این رعیت زبون بسته. زیر لب گفتم قبوله و خواستم از اونجا برم که گفت هر جایی ببینم زیر قولت زدی، زندگی تو از اینی که امروز هست سیاه‌تر میکنم. کاری میکنم وضع امروزت بشه آرزوی محالت. سرمو انداختم پایین‌تر و گفتم بله فهمیدم. برو، میگم اتومبیل بیا دنبالش. قدمامو به سمت خونه تند کردم و وقتی رسیدم نزدیک ظهر بود و همه توی حیاط بودن. صدامو با شادی انداختم توی سرم و گفتم روشن درست شد. اتومبیل داره میاد دنبال آقا. روشن پرید وسط حیاط و چشم همه به سمت من چرخید که چطور دارم با شادی میدوام. صدیقه گفت از کجا آبجی؟ از عمارت گیله‌خان داره اتومبیل میاد آبجی. زود باشید آقا جانمو آماده کنید. مردا بدون هیچ حرفی رفتن تا لباس تن آقا جانم کنن و روشندویی دنبال جمع کردن وسایل. پاکت پولو گرفتم گوشه‌ای قایم کردم تا وقتش برسه و برم بدهی‌ها رو صاف کنم. موقع رفتن روشن رو کنار کشیدم. روشن مبادا به کسی چیزی بگی از امروز. روشن که حسابی دستپاچه بود و از طرفی هم خوشحال که قرار آقا جانو به شهر ببرن گفت الهی سفید بخت بشی آشلی. الهی خدا و زمین و زمان برات بخواد که سایه سرمو برام حفظ کردی دختر. گفتم به آقا جانم میگی آشلی رفت عمارت گیله‌خان سر کار. خب میگی بدهیاتو با اون پول داره میده و وسایل خونت هم ازشون پس گرفت. روشن سرشو تکون داد. اما یهو انگار چیزی یادش اومده باشه به سمت جمع برگشت و گفت عباسو به کی بسپرم؟ هنوز حرفش تموم نشده صدیقه گفت آقا صابر که با شما میاد. منم خونه تنها. خودم میام پیش پسرا میمونم. و دوباره نگران به سمت من برگشت و دستمو گرفت. گرفتن دستم حالمو دگرگون کرد و ته دلم خالی شد. با التماس به چشمام خیره شد و اسممو صدا زد. آشلی. بله. به این جماعت شکم سیر هیچ اعتباری نیست. یه جوری نشه قبل از عروسی باهات کاری بکنه که شب عروسی تو دهات رسوا بشی. و منی که میدونستم دارم خودمو میفروشم و از اون روز هیچ اختیاری از خودم ندارم، هیچ حرفی نداشتم که در مقابل روشن بزنم. آینده به شدت سیاه و مبهم بود و من به شدت نگران. با صدای مردا به سمت خونه برگشتیم. روشن با دلشوره به همه سفارش میکرد و خواهرها هر کدوم گفتم به بچه‌ها سر میزنن. و منم که تکلیفم مشخص نبود همونجا اعلام کردم کاری توی عمارت برام پیدا شده و با اون مواجب میخوام بدهی آقا رو پس بدم. چند دقیقه بعد آقام و روشن و صابر داماد بزرگتر خانواده‌مون با مبلغ پولی که من به روشن داده بودم راهی مریض خونه شدن. با 1000 امید و آرزو که پدرم صحیح و سالم برگرده و این سند بندگی که من امضا زدم لااقل ضامن خانواده‌ام بشه. اون شب آخرین شبی بود که آسوده خوابیدم. آسودگیم فقط به خاطر این بود که میدونستم دارم گره‌ای از کار خانواده‌ام باز میکنم و اون پولی که تو خونه بود قرار بود آقا جونمو نجات بده و آبروشو برگردونه. آهی کشیدم و افسوس خوردم که چرا از روز اول قبول نکردم پرستار شالی باشم. شاید اگر امروز خسرو خانو میدیدم جور دیگه این مشکلمو حل میکردم. ولی صد حیف و دریغ که نمیتونستم برای همچین رقم بزرگی بهش رو بندازم و نه اینکه مطمئن بودم که واقعا کمکم میکنه. زیر لب نوچی کردم و گفتم هنوز بدهی قبلیمو باهاش صاف نکردم. اگه قبول میکردم 4 روز برم اونجا صبونه بدم همه مشکلاتمون حل میشد. اون وقت چطور الان روم میشد برم بگم بازم کمکم کنه. و چشمامو بستم و به سکوت شب که با صدای جیرجیرکا شکسته میشد با لذت گوش دادم. اولین شبی بود که گریه های نیمه شب عباس صداش به گوشم نمیرسید. گریه هایی که دل سنگ و آب میکرد و هممون میدونستیم چی تو دل اون بیچاره میگذره. نفس عمیقی کشیدم و بدون اینکه به آینده فکر کنم فقط از سکوت اون شبم لذت بردم. یادمه صبح اول وقت بود که بیدار شدم. لباسمو پوشیدم. حسابی به ریخت و قیافم رسیدم و لباسای جدیدی که صدیقه داده بود برام بدوزن تن زدم. اما وقتی که خودمو جلوی عمارت گیله‌خان دیدم، حس اون پرنده‌ای رو داشتم که داره با پای خودش میره توی قفس. به خودم امید دادم که قرار خیلی زود تموم بشه و
با نفس عمیقی قدم به زندانم گذاشتم. اول وقت بود و همه در تدارک صبحانه. خودم رو به محسنم نشون دادم. اونم اشاره زد تا برم پیشش. روی ایوون با فاصله ازش ایستادم و سلام دادم. طبق معمول بدون اینکه جواب سلاممو بده گفت: یه اتاق بهت میدم گوشه همین عمارت. از فردا تو هم مثل بقیه کارگر اینجایی. چشمم رو به پنجره اتاق شالی دوختم و گفتم: میشه تا وقتی که اینجام پرستار شالی باشم؟ نگاهش رو به سمتم گردوند و سر و وضعم رو نگاهی کرد. لباسات خوبه. همینجور آراسته باش. میتونم بگم بری توی استاب یا بری تو مطبخ. اما نمیخوام بوی بدی بگیری و آقا و خانم بزرگ بدشون بیاد. فعلا همون پرستار شالی باش و تمیز و مرتب و رو بیا. سرمو انداختم پایین و گفتم: بله، مرخصی. آسوده نفسی بیرون دادم و خودم رو با ذوق به سمت اتاق شالی روونه کردم. صدای گریه‌های نازدادی می اومد و زنی که در حال آروم کردنش بود. چند ضربه‌ای به در اتاق شالی زدم و آروم سرمو داخل کردم. شالی بی‌حال تکونی خورد و گفت: رقیه، برو بیرون تا بیا. آشنی. تا صدامو شنید از جا پرید. شاد شد و با یه لبخند قشنگ نگام کرد. آشنی، اومدی پیشم؟ بله عزیزم، اومدم که بمونم. به سلامتی انشالله. برگشتم و خسروخان و ته راه رو کنار در اتاق خودش دیدم. آشیتا صدای پدرش شنید، دوید توی راه رو گفت: پدر، رفتی مادر رو آوردی؟ خسروخان خسته و درمونده روی دو زانو نشست و گفت: مگه دلت میخواد مادرت برگرده؟ شالی غمگین شد و سرش رو پایین انداخت و زد زیر گریه. خسروخان بغلش کرد و دست به سرش کشید. چقدر اون لحظه از اون زن که نمیدونم چه شکلی بود بعدم اومد. خسروخان دست شالی رو گرفت و بردش توی اتاق و گفت: دختر عزیزم، برو دست و صورتتو بشور تا من با آشتی صحبت کنم. شالی که رفت نگاهش دوباره جدی شد. به لباسای گلگلیم نگاه انداخت و گفت: به سلامتی، جایی میرفتی؟ نه، محسنم خانوم منو برای پرستاری از شالی فرستادن. سر تکون داد و اوهو میگفت و انگشتش رو به سمتم گرفت و ادامه داد: شالی داره بهت وابسته میشه. زمین و زمان به هم بیاد و سنگ از آسمون بباره، حق نداری نیمه کار ولش کنی. گفتم: قرار نیست جایی برم، هستم. تعجب کرد و این از نگاهش مشخص بود و مشکوک پرسید: چی شد که یه دفعه نظرت عوض شد؟ یاد آقام افتادم و بغض چنگ به گلوم انداخت. خسروخان، طلبکار اومدن و تمام وسایل کشاورزیمون، وسایل کارگاه نجاریمونو همه رو بردن. اومدم کار کنم، پولشونو پس بدم. نگاهش رو ازم گرفت و نفس عمیقی کشید و با حرص گفت: جلوی چشم بچه‌هاش بردن؟ بله، جلوی چشم همه بردن. آقام حالش بد شد. سنم خانوم اتومبیل دادم ببریمشون مریض خونه. چرا پیش من نیومدی؟ شما تو عمارت نبودید آقا. یعنی الان برای محسنم کار میکنی؟ فعلا بله. سرش رو عالمانه تکون داد و گفت: شالی رو آماده کن و صبونش رو بده بخوره. من صبح از راه رسیدم و حسابی خستم. چشم آقا. رفت و من برگشتم سر کار خودم. صبونه رو توی سینی گذاشتم و برای شالی به اتاقش بردم. زیر لحافش دراز کشیده بود و گریه میکرد. سینی رو کنار تخت گذاشتم و دستش رو از زیر پتو گرفتم. الهی قربونت برم، صبونه نمیخوری؟ خودم نیمروشو درست کردم و نه شالی، ببر بیرون. اگه بخوری بعدش میریم دوباره سبد گل برای پدرت میچینی. دیدم حرف نمیزنه، فهمیدم نرم شده. لحاف آروم کنار دادم و بغلش کردم. شالی جان، من تو دهنت بذارم یا خودت بلدی؟ اخماشو در هم کرد و با حالت مغمومی گفت: آخه چرا مادر نمیاد؟ دل تنگ شده براش عزیزم. آره آشتی. چرا همراه پدرت نرفتی پس؟ منو نبرد. حتما اونم رفتن مادرمو از چشم من میبینه. با تعجب گفتم: آخه چرا باید یه همچین فکری کنه؟ آخه من باعث شدم مادرم بره. بهش حرفی رو زدم که راست بود. کنجکاو شدم و گفتم: چی گفتی مگه؟ سرش رو پایین انداخت و دوباره زد زیر گریه. دستی به موهاش کشیدم و گفتم: نمیخوای به من بگی؟ من گفتم مادر رو دیدم که با عمو حشمت رفت توی طویله. با شنیدن این حرف چشممو از شرم چیزی که ممکن بود دیده باشه بستم و خواستم ماجرا رو جمع کنم. واسه همین گفتم: شالی جان، بذار پدر و مادرت خودشون این مشکل رو حل کنن. خب دخترم، خیلی خوب. من و تو قراره با هم خوش بگذرونیم. بقیه چیزا رو ولشون کن. به زور اشک چشم اون دختر بیچاره رو پاک کردم و لقمه اول تو دهنش گذاشتم که با خنده اشاره به لباسم زد. انگار نه انگار که مثل ابر بهار گریه میکرد. چشماش برقی زد و گفت: چه لباس قشنگی داری آشلی. سرش رو به سینم چسبوندم و بوسیدم و آهی کشیدم و گفتم:
دعا کن پدرم صحیح و سالم برگرده خونه. من قول میدم هر روز برات لباسای خوشگل بپوشم. خوبه؟ پرید بغلم و بوسه‌ای به گونم زد. چقدر خوبی که تو هستی آشلی. گفتم پاشو بخور جمع کنیم بریم. اینجا تنبل خونه نیست دختر. باید با من بیای هر روز بریم این طرف و اون طرف. خندید و بازو کلاه حصیریشو برداشت و گفت اینجوری خوبه؟ گفتم یه چیزی هم روش بپوش، هوا سرده. باشه. روپوششو پوشید و با هم رفتیم بیرون. دست همو گرفتیم و به سمت باغ پشتی روونه شدیم. سبد گل و پر از گلای تازه باز شده کردیم و بردیم روی میز خسروخان گذاشتیم. شالی خوشحال بود و شادی اون غصه های منم کمتر میکرد. انگار کنار اون دختر زخمام کمتر درد میکردن. محسنم سپرده بود یه اتاق از طبقه پایین خالی کنن و من تو عمارت خسروخان جای گرفتم. با عباس و غلام خداحافظی کردم و وسایلم رو جمع کردم و راهی عمارت شدم. اولین شب اقامتم در عمارت برام عجیب و غریب بود. آمیخته‌ای بود از احساسات مختلف. از ترس و دلهره تا نگرانی و پشیمونی. هرگز تو تمام عمرم تعریف و خوبی عمارت گیله‌خان رو نشنیده بودم و بالعکس تا میشد همه بد اون عمارت ها آدماشو میگفتن. از قسی القلب بودن تا دزد ناموس. مثل شاخه درخت بی سرپناهی شده بودم که نمیدونست به کدوم سمت باید بره و احساس تنهایی میکردم. تنهایی که امیدوار بودم با گذشت زمان کم کم برطرف شه. صبح روز بعد با صدای امر و نهی خسروخان از خواب بیدار شدم. دستور میداد و تو راه پله عمارت راه میرفت. از خواب پریدم. لباسمو مرتب کردم و دست و صورتمو با آفتاب لگنی که توی تاقچه بود شستم و خواستم به مطبخ برم و صبحونه شالی رو بردارم که صدام کرد. برگشتم و گفتم بله آقا، بیا کارت دارم. دنبالش روونه شدم و با هم تا حیاط پشتی رفتیم. بوی مشمئز کننده‌ای می اومد که واسه من آشنا بود. وقتی به پشت استبل دورترین نقطه عمارت و نزدیک به در پشتی رسیدیم، ایستاد و تله کود حیوانی که اونجا قرار داشت و به هم نشون داد. بگو اینا چطورن؟ با شک به کودا نگاهی کردم و گفتم من بگم آقا. گفتی یکی رو میخواد که تو فصل کشاورزی حرف شما رو بزنه، درسته؟ بله آقا. خب دیگه. رفتم و از مرکز پخش کود آوردم تا بین مردم پخش کنن. حرفش خوشحالم کرد. لبخند به لبم برگشت و گفتم واقعا به خاطر حرف من این کارو کردی؟ دستشو پشت برد و به هم قفل کرد و بادی به قبقب انداخت و گفت کسی رو قابل اعتمادتر از تو نمیشناختن. حالا بگو ببینم اینا چطوره؟ یه دوره کامل دور اون حشم کو چرخیدم و با دقت بهش نگاه کردم و گفتم از ته مونده یه طویله مش هستن که خیلی بهتره. لبخند به لبش اومد و دوباره اون منحنی جالب روی گونه هاش نمایان شد. ماتم برده بود و چشم از اون پرانتز قشنگ برداشته نمیشد. اونقدر که خودشم متوجه شد و گلویی صاف کرد. تویی که اهل این روستا رو بهتر میشناسی میتونی کمک کنی تا بینشون تقسیم کنیم؟ چه کمکی آقا؟ بگو کی چقدر زمین داره و چقدر کود احتیاج داره. اگه به عهده این جماعت بذارم حتما دوز و کلکی توی کار میاره. آقا من خودمو به این جماعت نشون نمیدم. فقط یه سیاه میدم به شما، خودتون بینشون تقسیم کنید. چرا؟ چون نمیخوام کسی بدونه کجا کار میکنم. آبروی پدرم به اندازه کافی لکه‌دار شده. نیازی نیست من بدترش کنم. سرشو تکون داد و اخ به چهرش انداخت. پس دنبالم بیا. چشم، اما اول صبحونه شالی رو بدم. نرفته برگشت. فکری کرد و گفت امروز صبحونه رو با هم میخوریم. برو بگو مجیدم صدا بزنن. بله آقا، چشم. تندی میز صبحونه رو توی اتاق کار خسروخان چیدم و بچه‌ها رو صدا کردم و همه دور میز نشستیم. مجید با دیدن من دوباره ناچی کرد و گفت من میرم توی اتاق خودم. صبحونه‌مو بیار اونجا. نگاهی به اطراف کردم و دیدم داره به من دستور میده. در صورتی که من کلفتشون نبودم. سیرچشمی خسروخان نگاه کردم تا اوضاع بسنجم و گفتم ببخشید آقا، اما من پرستار شالی خانم هستم. مجید با چشمای از حلقه در اومده گفت پس اگه پرستاری برو صبحونه‌تو توی اتاق کارگرا بخور، نه اینجا. خسروخان با تحکم گفت من ازش خواستم. شالی هم ادامه حرف پدرش رو گرفت. تازه با منم دوست داشت. مجید اما مغرورانه گفت تا وقتی این دهاتی‌ها سر این میز بشینن وضع ما همینه که هست. خسروخان نفسی با خشم بیرون داد و شالی با دهنی باز به من نگاه کرد که چطور خونمو میخورد و نمیتونستم جواب بدم. چی بود این ترس که زبونمو کوتاه کرده بود؟ مجید از اتاق بیرون رفت و من سعی کردم خودمو با غذا دادن به شالی مشغول کنم.
بعد از صبحونه شالی رفت پیش برادر کوچیک‌ترش و من مشغول جمع کردن ظرفا شدم. خسروخان یه نفر رو صدا کرد و به من اشاره زد. بشین و بنویس. ظرفا رو یه نفر دیگه جمع میکنه. نشستم روی صندلی و کاغذ و قلم رو برداشتم. خودش هم پشت میزش رفت و سرش رو به دفتر بزرگی فرو برد. اتاقی خلوت‌تر شد، سکوت و شکست. ساکتی. چی بگم؟ هر چیزی که پیش از این میگفتی. پیش از این دستم زیر سنگ شما نبود آقا. بی توجه به این حرفم گفت به اون سیاه زمین خودت هم اضافه کن. زمین من؟ برای چی؟ برنج امسالتون رو از کجا بیارید؟ گفتم با چی کشت کنی؟ اونم بی ابزار. به اونش کار نداشته باش. به داماداتون بسپر بیان ببرن. خودم میتونم. سرش رو بالا گرفت و غضبناک نگام کرد. مگه نگفتی پرستار شالی میمونی؟ نصف نیمه کجا میخوای بری؟ آخه نذاشت ادامه بدم و گفت میگم گوش اون ستا دراز بدقواره رو بگیرم بیارن اینجا. دیگه هم لازم نیست بری توی شالیزار کار کنی. برای چی؟ من کارم همین بوده. مگه آقات کشاورزی رو برات قدغن نکرده؟ یاد آقا جان افتادم و چشمم به اش نشست. خسروخان انگار انتظار نداشت اشکمو ببینه. حیرت زده به تک تک اجزای صورتم زل زد و نوچی کرد و سر پایین انداخت. میگم برن و ازش خبر برات بیارن. اشک چشممو پاک کردم و گفتم من خیلی به شما مدیونم. جدی میگی؟ به سختی دماغمو کشیدم و بالا و گفتم بله. پس هوای دخترمو داشته باش. نذار بی مادری آزارش بده. اولین بار بود صحبت از شالی و بی مادر بودنش به میون اومده بود. واسه همین فرصت و مناسب دیدم تا گریزی بزنم و حرف شالی رو به گوش پدرش برسونم و همینجور که می نوشتم گفتم جای مادر پر کردنی نیست آقا. قلمش رو روی میز کوبید و گفت میگی چی کار کنم؟ برم براش نامادری بیارم؟ نه آقا، ولی شالی دلش میخواد بره و مادرش رو ببینه. این که میشه؟ نمیشه. نه خیر، نمیشه. واسه چی؟ روز و شب چشم این بچه اشک برای مادرش. همون که من گفتم. ولی شما نمیدونید که نذاش حرفمو ادامه بدم. تو اینجایی که حواست به شالی باشه. فقط همین. و چنان با غلظت گفت فقط همین که خودم حساب کار دستم اومد و فهمیدم حقیر خالت تو این یه موضوع ندارم. سیاه رو نوشتم و دستش دادم و به سردی خداحافظی کردم. عادت به زور بالا سری نداشتم و خسروخان اون بالا سری بود که مجبور بودم به حرفش گوش بدم و بعد جوری از اون شرایطی که توش گیر کرده بودم بعدم می اومد. قبل از خروج از اتاق آروم گفتم ببخشید که دخالت کردم. مرخصی. از اتاقش خارج شدم و به سمت اتاق شالی رفتم. بچه یه گوشه بغ کرده بود و به سقف زل زده بود. با دیدن من غمگین لبخند زد و گفت آشلی، جان آشلی، بیرون میریم؟ کجا ببرمت قربونت برم؟ بریم رودخونه. نگاهم رفت سمت پنجره و آفتابی که پهن شده بود توی اتاق و با خودم فکر کردم آفتنی که ایرادی نداره. واسه همین دستش رو گرفتم و یه دست لباس برداشتم و دوتایی بغچه بغل رفتیم کنار رودخونه. یه نفر از مردای عمارت هم همراهمون شد. برای آفتنی باید پشت درختی میرفتیم. شالی پاچه شلوارش رو بالا زد و کنار آب نشست. نگهبان عمارتم با فاصله از ما ایستاد و من که حسابی دلم برای شنا و آببازی تنگ شده بود توی آب خروشان شیرجه زدم. شالی با خوشحالی نگام کرد و گفت آشلی، خوش به حالت. چقدر خوب بلدی شنا کنی. گفتم واسه تو هنوز زود عزیزم، اما بزرگتر بشی بهت یاد میدم. از کجا یاد گرفتی؟ شالی جان، ما اینجا همون میکردیم. معلومه بعد از 3-4 بار زیر آب رفتن و بالا اومدن شنامون خوب میشه. و دوباره رفتم زیر آب و از اون خنکی لذت بردم و اومدم بالا. این بار شالی برام دست زد و من بیشتر از قبل شیر شدم و بدون توجه به جریان آبی که اون وقت سال بیرحمانه در تلاطم بود به شالی اشاره زدم و گفتم اینجا رو نگاه کن شالی. این بار زیر آبی رفتم و نفسم رو حبس کردم، ولی جریان آب شدیدتر از چیزی بود که انتظارش رو داشتم و منو با خودش کشید و برد. آب وحشیانه حرکت میکرد و منو به سمت کانال سرپوشیده آب میبرد. دستمو بالا بردم و به سختی سرمو تونستم بیرون بیارم تا نگهبانی که از عمارت اومده بود متوجه هم بشه. دستمو به هر چوب خوشی که توی راه بود میکشیدم تا بتونم خودمو به جای گیر کنم. و اگر بگم 1000 بار خودمو لعنت کردم دروغ نگفتم. تا اینکه بالاخره یه چوب بزرگ سر راهم قرار گرفت و خودمو بهش آویزون کردم. نگهبانی که همراهمون بود خودشو به من رسوند و با یه حرکت بیرونم کشید. لحظه‌ای که بیرون اومدم فقط به این فکر می‌کردم که اگه خسروخان بفهمه چجوری میخواد مجازاتم کنه و اگه شالی همراهم بود
چه فاجعه‌ای اتفاق می‌افتاد. قلبم شده بود قلب گنجشک، از ترس توی سینم محکم می‌کوبید. شالی لباسامونو گرفت و آورد نزدیکم. داشتی غرق می‌شدی آشلی؟ بله. میشه به کسی نگی امروز چی شد؟ سرش رو معصومانه تکون داد و من به سختی و با دلهره همونجا لباسمو عوض کردم. چشمای وحشت زده شالی یه لحظه از فکرم کنار نمیرفت و من بدجوری پشیمون شده بودم. سوز هوا که بیشتر شد، لرزش‌های من شدت گرفت. به عمارت که رسیدیم خستگی رو بهونه کردم و به اتاقم رفتم. شالی هم که حسابی خسته شده بود رفت تا بخوابه. اما سرم به بالش نرسیده بود که فکر و خیال دورم کرد. همه جا سکوت مطلق بود و معلوم بود که شب به نیمه رسیده و همه اهل عمارت به خواب رفته بودن که صدای پایی توی راه پله عمارت نظر منو به خودش جلب کرد و چند دقیقه بعد در یه اتاق از طبقه بالا باز شد و بسته شد. همه جا اونقدر ساکت بود که مطمئن بودم فقط من بودم که بیدارم. صداهایی می اومد و من نمیفهمیدم چیه. صدای شبیه نفس نفس زدن و صداهای ناآشنای دیگه. صدا ضعیف بود ولی نه برای گوشای من. چشممو از جا کلیدی به زور فشار دادم تا بتونم راه پله رو ببینم. همه جا غرق در تاریکی بود و نور کم سوی چراغ بادی کمی روشنایی به راهروی خونه داده بود. در اتاق طبقه بالا که دوباره باز و بسته شد، چشممو به در بیشتر فشار دادم و سایه زنی رو دیدم که با عجله از پله‌ها پایین اومد و به سمت در رفت و از عمارت خارج شد. حیرت زده از هویت اون زن ناشناس به تختم برگشتم و با خودم زمزمه کردم: یعنی پسر خسروخان اینقدر گستاخه؟ پناه بر خدا. چه جوری میشه یعنی؟ کی بود اصلا این وقت شب؟ این زن از کجا اومده بود؟ برای چه کاری اومده بود؟ استغفرالله. و سعی کردم افکار منفی رو از خودم دور کنم. اما همین که خواستم چشممو ببندم، در اتاق با شدت باز شد و من از جا پریدم. خسروخان بود و من میتونستم عصبانیت رو از نفس زدناش بخونم. در رو دوباره بست و نزدیکتر اومد. امروز کجا رفته بودیم؟ با همون یه سوال تا ته خطو خوندم. تو جام ایستادم و لباسمو مرتب کردم و گفتم: شالی خانوم. حتی نذاش حرفمو کامل کنم و دوباره سرم داد کشید. تو بیجا کردی بچه منو برداشتی بردی کنار رودخونه. دختر یه سرتق زبون نفهم. از صدای خسروخان همه اهل عمارت بیدار شدن. شالی و مجید از روی پله ها ما رو میدیدن و دایه حسین اومد پشت در ایستاد. صدای وحشتناک شکسته شدن غرورم رو شنیدم. به زور دماغمو بالا کشیدم و نفس عمیقی کشیدم تا بغضم نترکه و آروم گفتم: آقا، شالی خانوم کنار رودخونه بودن. اتفاقی برای ایشون نیفتاد. من بودم که شیرجه زدم. هیچ فرقی نداره. تو غلط کردی شالی رو بردی اونجا که غرق شدن تو رو تماشا کنه. پاشو برو بالا ببین چقدر از ترس عرق کرده و توی خواب چطور داره حرف میزنه و هزیون میگه. شالی با حرف پدرش دوید و اومد کنارش و گفت: پدر، این یه راست بود بین من و آشلی. همون یه جمله شالی کافی بود تا خسروخان به اوج عصبانیت برسه و من از ترس چشمم روی هم فشار دادم. دیگه حق نداری پاتو از این عمارت و بچه من بیرون بذاری. اگه بذاری زندگی تو سیاه میکنم. دیگه طاقت نیاوردم و سرمو بالا کردم و شهامتم شد یه جمله. به چشماش زل زدم و گفتم: کدوم زندگی؟ زندگی من از این سیاه‌تر نمیشه. برای چند دقیقه مات و مبهوت به چشمام زل زده بود تا اینکه دایه اومد و میانجیگری کرد. آقا جان، خدا رو شکر اتفاق بدی نیفتاده. صلوات بفرستید. خسروخان با چشمای قرمز و دستای مشت شده لا اله الا اللهی گفت و از اتاق خارج شد. من موندم و یه اتاق که دیگه نمیتونستم توش با آرامش استراحت کنم. انگاری در و دیوارش داشت منو میخورد و سقف داشت روی سرم خراب میشد. بالا پوشم و برداشتم و به سمت حیاط قدم برداشتم. صدای خنده از عمارت محسنم میومد و چند تا دختر جوان در حال بگو بخند بودن. قدممو به سمت ساختمون نمور کارگرا تندتر کردم و با دقت نگاهی به ساختمون انداختم. من تصمیم خودمو گرفته بودم. صبح اول وقت بخشه وسایلمو بستم و به اتاق محسنم رفتم و ازش خواستم به جای اتاق تو عمارت خسروخان یه اتاق تو ساختمون کارگرا بهم بده و اونم فقط تا زمانی که حشمت خان بیاد موافقت کرد و قرار شد بعد از اومدن حشمت خان من تو اتاق همون عمارت جا بگیرم. فکر کردم به حشمت خان به تنم لرز مینداخت و ذات مرموز محسنم منو حسابی میترسون. اما هیچ راهی جز همون منجلابی که خودمو گرفتارش کرده بودم وجود نداشت و تنها امیدم خوب شدن پدرم بود. بخشمو زدم زیر بغلم و رفتم تا اتاقی که بهم دادن رو ببینم. کوچیک بود اما تمیز و مرتب
و برخلاف بقیه اتاقا مجبور نبودم با یه نفر دیگه تقسیمش کنم. در اتاقمو بستم و رفتم تا به شالی صبونه بدم. توی اتاقش نبود. صدای شیرین زبونیاش از اتاق خسروخان میومد. چند قدمی رفتم تا به در اتاق رسیدم و بدون اینکه بخوام وارد بشم چند ضربه زدم و گفتم شالی خانوم، صبونتون آماده است. میبرم پایین. اما به جای شالی خسروخان جواب داد بیار داخل. مزاحم نمیشم آقا. پایین منتظرم. نذاشتم دیگه حرفی بزنه و مستقیم سینه رو بردم پایین. اما صدای شالی از روی راه پله منو از افکار در هم بر هم خودم بیرون کشید. افکاری که از آینده سرچشمه میگرفتن و برای من خیلی تاریک تر از چیزی بود که نشون میداد. آشلی، بیا لباسمو عوض کن. الان میام عزیزم. با سر به خسروخان که آراسته و شیک به سمت میز ناهارخوری میرفت سلام دادم و خودمو به شالی رسوندم و لباسشو عوض کردم. موهای قشنگش رو گیس کردم و دوتایی به سمت میز را افتادیم. مجید همراه با خسروخان در حال صبونه خوردن بودن. با آمدن من میزو ترک کرد و رفت. دلم گرفت از این همه غرور و تکبر این جماعت و آهکشان پشت صندلی جا گرفتم. خسروخان بدون توجه به اینکه پیش از این بینمون چی رخ داده با خونسردی عجیبی گفت یه نفر رو همراهتون میفرستم با شالی برید شهر خرید عید کنید. با تعجب گفتم بله. از پشت میز بلند شد و وای که دلم میخواست پامو بگیرم به پاهای بلندش و محکم بخوره زمین بلکه جیگرم کمی خنک بشه. اما حرصم شد نفس عمیقی و به سختی خارج شد و من کمی آروم گرفتم. بعد از صرف صبونه دست شالی رو گرفتم و سوار اتومبیل شدیم. راننده ما رو برد شهر و مستقیم جلوی یه مغازه پارچه فروشی پیاده کرد و هرچی شالی دلش میخواست واسش خریدیم. ناهار رو توی قهوه خونه بزرگ خوردیم و موقع برگشت جلوی مریض خونه بزرگی نگه داشت. خسروخان گفتم برید عیادت پدرتون. ما اینجا توی اتومبیل منتظرتون میمونیم. دستی به سر شالی که خسته بود کشیدم و گفتم یکم استراحت کن تا من برگردم. در ماشین رو که باز کردم نمیدونستم که هنوزم از خسروخان باید شاکی باشم یا اینکه به خاطر این کارش ممنون. گیج بودم اما این گیجی با دیدن روشن از بین رفت. دستم رو باز کردم و به سمتش دویدم تا منو دید لبش به خنده باز شد و محکم به خودش فشار داد. به لباس قشنگم نگاهی انداخت و گفت آشلی چقدر قشنگی. و اشکی از چشماش چکید که با گوشه چارقدش باکش کرد. عروس شدی؟ نه بابا، پرستار شالیم. هنوز از حشمت خان خبری نشده. همش میگم کاش نیاد اصلا. بابا بدجنسی خندیدم و روشن از خنده من چشماش برق زد. آشلی جان، امروز آقا چشماشو باز کرد. سراغ شماها رو گرفت. خب چی گفتی؟ گفتم همتون خوبید و توی روستا منتظرشید. گفتم از فردا میرم بدهکاری‌ها رو میدم و وسایل کشاورزیمون رو پس میگیرم. تازه کود گرفتم میخوام کشت کنم که یهو صدای صابر از پشت سرم اومد. به سلامتی آشلی. به این سودی حقوق گرفتی؟ نه، یکم از محسنم خانم مساعده گرفتم. کودم که تو دهات پخش کردن بین همه کشاورزا به ما هم دادن. زمین رو شخم بزنیم آماده کنیم باقیشو خدا کریمه. آقام بیاد خودش درستش میکنه. صابر گفت پس تنهایی نرو. به مردای خونه بگو اونا برن مهلت بگیرن و پول نشونه طلبکارا بدن. باشه آقا صابر، میگم بهشون. روشن دستمو گرفت و گفت بیا بریم بالا آقا تو ببین. دنبال روشن پله ها رو 2 تا یکی دویدیم و بالاخره پشت یکی از اتاقا ایستادیم. آقام روی تخت دراز کشیده بود و چشماش بسته بود. آروم نزدیکش شدم. دستشو تو دستم گرفتم و بوسیدم و بعد با اومدن پرستار بیرون رفتم. دست روشنو که توی راه رو وایساده بود گرفتم و به گرمی فشار دادم. روشن، من شک ندارم از این روزا میگذریم. تو فقط آقامو سعی و سالم بیار خونه. نگرانتم آشلی. نباش. من گلیم خودمو از آب بلدم چجور بیرون بکشم. میگم آشلی، نمیشه به جای اینکه زنش بشی مهلت بگیری تا بدهیشو بدیم. گفتم فکر میکنی این چیزا به ذهن خودم نرسیده؟ اما با کدوم پول؟ چجوری؟ عباس که اونجوری، آقام که اینجوری. و بعد نفس عمیقی کشیدم و ادامه دادم. روشن، 1 سال که سهله. من اگه تا ته این دنیا زن حشمت خان بمونم و آقام خوب بشه و عباس بتونه راه بره، والا که میارزه. چشماش اشکی شد و دماغش قرمز. آشلی، من لیاقت مادری تو رو نداشتم. ولی بدون برام از همه که از عزیزتری. تو کاری کردی که سایه سرم امروز نفس بکشه. هیچ وقت این کار تو تا آخر عمرم فراموش نمی کنم. عجیب احساساتی شده بودم. روشن رو بغل گرفتم و گفتم فقط مراقبش باش. خب
چشماشو روی هم فشار داد و با هم به سمت حیاط مریضخونه حرکت کردیم. صابر دم در داشت با مردی صحبت میکرد. هوا تاریک بود. اولش نفهمیدم کیه. ولی وقتی نزدیکتر شدیم با دیدن قامت خسروخان با شادی اسمش رو صدا زدم. خسروخان. برگشت و لبخند به لب نگامون کرد. ممنون که گذاشتید با آقا جانم سر بزنم. خسروخان اشاره‌ای به صابر کرد. براتون جا فراهم کردم که آواره خیابون نباشید. اگه کاری هم داشتید کافیه پیغام بفرستید برام. روشن با خوشحالی اشکش رو پاک کرد و صابر متواضعانه تشکر کرد. و فقط من میدونستم که چقدر از اون لطف خسروخان خوشحال بودم و مدیونش بودم. خسروخان بعد از توصیه‌های لازم به صابر گفت: اگه با من کاری ندارید ما دیگه بریم. روشن همونطور که دستاشو به هم میمالید رو کرد به خسروخان. آقا جان. خسروخان نرفته برگشت و پرسشگرانه به دهن روشن چش دوخت. آشلی بزرگترین بچه شوهرمه. حالا که برای شما کار میکنه اول به خدا و بعداً به شما میسپاریمش. خسروخان لبخند زد و با اطمینان لب باز کرد. ناموس مردای ده ناموس منه. نگران هیچ چیز نباشید. از حرفش دلم قرص میشد و سرم سبک. حتی فراموش کرده بودم که چه حرفای اون شب بهم زده بود و چطور خوردم کرده بود. من از خسروخان حمایتی دریافت کرده بودم که مدت‌ها بود در ناخودآگاه ذهنم در به در دنبالش میگشتم. کاش اون روز توی عمارت بود تا به جای ماه‌صنم به اون رو بندازم. ماه‌صنمی که منو به شدت میترسوند و نمیدونستم ته راهی که شروع کرده بودم چی میشد. آه از نهادم بلند شد و روی صندلی عقب جا گرفتم. خسروخان جلو نشست و شالی اومد توی بغلم. خسروخان گفت: دخترم خریداتو کردی؟ بله پدر. آشلی خیلی کمکم کرد. تازه برای حسین کوچولو هم لباس خریدیم. خوبه. فردا خیاط میاد بده واسط بدوزه. چشم پدر جان. الان که خستم و خوابم میاد. راه برگشت انگار طولانی تر شده بود. صدای رعد و برق از آسمون می اومد و بارون شروع به باریدن کرده بود. بارون شدید که با هر صدای رعدش شالی توی بغلم مچاله می شد. خسروخان نگاهش رو با آسمون دوخت و به راننده اشاره زد. جاده خیلی خرابه. بارون زیاده. ما رو برگردون به خونه خودمون. شب اونجا میمونیم. راننده چشم میگفت و اتومبیل رو برگردون. و دوباره به سمت شهر برگشتیم. کمی رفتیم تا جلوی در چوبی یه خونه بزرگ نگه داشت. در رو باز کرد و اتومبیل داخل حیاط برد. یه ساختمون بزرگ با سقف سفالی و نرده‌های آبی رنگش که اگرچه شب بود و تاریک ولی حسابی تو دلم نشست. خسروخان شالی رو بغل گرفت و جلوتر رفت تا طبقه دوم و در یه اتاق باز کرد. شالی رو روی تخت خواب گذاشت و خودش بیرون رفت. شالی رو که حسابی خسته شده بود خوابوندم و از گرسنگی قدم به بیرون اتاق گذاشتم. خسروخان روی صندلی پشت نرده‌های ایوون نشسته بود و سیگار میکشید. ببخشید آقا، برای شام چی درست کنم؟ هان، شام. گرسنه‌تون نیست شما؟ چرا؟ ولی الان که راننده نیست. صبر کن خودم بیام اجاقو روشن کنم برات. یه چراغم میتونید برام روشن کنید آقا؟ باشه. چی میل دارید؟ بلدی کته با ماهی شور درست کنی؟ دیدن آقا جانم منو سر کیف آورده بود که فراموش کردم هر چیزی که پیش از این بهم گفته بود و با لبخند گفتم: این که غذای ما فقیر فقراست. شونه هاشو بالا انداخت. هوس کردم. چیکار کنم؟ آخه آشپزی به پای اهالی امارت نمیرسه. ولی دستشو بالا برد. از اونا بهتره. میدونی چرا؟ نه آقا، چرا؟ چون منو یاد پری میندازه. با این حرفش دوباره دست و پاهم شل شد و با التماس لبم و گاز گرفتم. وقتی یاد مادرم میکنید انگار یکی نیشتر به سینم میزنه. چرا بعد از 20 سال فراموشش نکردید؟ سرنوشت من و مادرت جور دیگه ای رقم میخورد. نه اینکه اون حامل قدم به امارت بذاره و من اونقدر بچه باشم که نتونم ازش محافظت کنم. با صدایی که از ته شاه در میومد گفتم: خسروخان. بله. شما دارید میگید عاشق مادرم بودید؟ عاشق؟ نه. من دیوونش بودم. دستمو به دیوار پشت سرم گرفتم و همونجا روی اولین پله مطبخ نشستم و یاد حرف شالی افتادم و چیزی که از مادرش دیده بود. یاد اون زن مرموز اون شبی که حالا مطمئن بودم از اتاق خسروخان بیرون اومده بود. یاد مظلومیت مادرم و ظلم خسروخان. خسروخان، بین شما و مادرم چی بود؟ شما رو به خدا قسم بگید. بین ما هیچی. ولی من عاشق مادرت شدم. عشقی که حتی نشد به زبونم بیارم. این مدت که تو رو میبینم میفهمم که تو تمام این سالها تو شبیه ترین زن به مادرت هستی که منو یاد اون میندازه. با صدای لرزون گفتم: این حرف شما بی احترامی بزرگی به پدرمه.
چجور تاب بیارم؟ من کارگر شما. زیر بار هزاران هزار قرض و قله کمرم داره خم میشه. من نمیتونم عمارت رو ترک کنم. 1 سال دیگه برمیگردم به همون زمینه کشاورزی و دیگه منو نمیبینید. آخه چرا این اقامت 1 ساله رو برای من تلخ میکنید؟ اینو گفتم و دستمو به زانون بردم. احساس میکردم چیزی در درونم داره فرو میریزه و من ناتوانم. شاکی بودم از اون قراری که با محسنم گذاشته بودم و نمیتونستم بزنم زیرش. از اینکه نمیتونستم برگردم به زندگی سابقم. از اینکه پدرم برای درمان هنوزم به پول من احتیاج داشت. پولی که از فروختن خودم به دست آورده بودم. خسروخان گونی برنج آورد بیرون و ماهی شور رو که به سقف آویزون بود پایین کشید و گفت: این روزا به این فکر میکنم که کاش زودتر از اینا از فری خبر میگرفتم. که چی بشه آقا؟ اگه میفهمیدم دختری داره، نذاشتم حرفش ادامه دار بشه و گفتم: منم مثل دخترای دیگه میبردید و غیب میکردید. حیرت زده برگشت و به چشمام سر زد. چی؟ غیبت کنم؟ مگه من جادوگرم؟ نیستید آقا. ولی هر دختری پا به عمارت گیل خان گذاشته ناپدید شده. تو فکر فرو رفت و دوباره اخماش به هم گره خورد. روی نیمکت وسط مطبخ نشست و من مشغول شستن برنج و پختن کته شدم. شاید نباید اون حرفو میزدم. شایدم با اون حرفم برای خودم درد سر دست و پا کرده بودم. اما خسروخان تو رفتارش چیزی بود که منو برای زدن حرفام جسورتر میکرد. ماجرای این عمارتو از کجا شنیدی؟ از همه اهل روستا. همه میگن دختراشون رفتن تا تو عمارت‌های عیونی کلفتی کنن، ولی چرا دیگه پیداشون نمیشه؟ چرا هیچ وقت به خانواده هاشون سر نمیزنن؟ نگاه مصممش رو به هم دوخت و گفت: تو چی میدونی از اونا؟ کلافه گفتم: هیچی نمیدونم و همین ندونستن منو میترسونه. گیل خان کیه؟ شمایید یا عموتون؟ چرا اینقدر از بدخلقیاش میگن؟ از جا بلند شد و به سمت در خروجی رفت. هرچی کمتر بدونی بهتره. بیرون رفت و منو با یه دنیا سوال و ترس تنها گذاشت. خودم رو لعنت کردم و زیر لب گفتم: برای چی واسه خودت دردسر جدید به پا میکنی؟ چرا نمیتونی آروم بگیری تا این 1 سال بگذره؟ و در حالی که ترس تموم وجودم رو گرفته بود، دیگه برنج رو روی زمین کوبیدم و با حرص مشغول کشیدن کته شدم که خسروخان با 2 تا تخم مرغ رسید. اینا رو تو حیاط دیدم. نیمرو بزن. به زور و از ته حلق بله گفتم و کره رو روی اجاق گذاشتم تا داغ بشه. آشلی: بله آقا. خوش ندارم سرتو تو کارای عمارت فرو کنی. قبلا بهت گفتم که وظیفه تو فقط و فقط پرستاری از شالیه. ببخشید فضولی کردم. دست خودم نبود. سفره رو بیا روی ایوون بچین. حرفش تموم نشده توی همون لحظه رعد و برقی زد و من از ترس پریدم هوا. خسروخان برگشت و چراغ از روی میخ دیوار بالاتر گرفت تا صورتم مشخص بشه. برای چند ثانیه به صورت ترسیدم زل زد و مهربون گفت: خوبی؟ بله، فقط یکم ترسیدم. بخاری اتاق شالی رو روشن کردم. همه همونجا میخوابیم که گرمتره. صبح زودم راه میافتیم. من میتونم همینجا بخوابم. توی مطبخ. برای چی؟ برای این که سینه پهلو کنی؟ آخه من یک کلفت سادم. همین که گفتم. جای خودت هم میندازی همونجا کنار شالی. ناچار بهش گفتم باشه. اما تو دلم غوغایی برپا بود. ته ته دلم از فکر کردن به خسروخان قیلی بیلی میرفت و انگار داشتن توش قنداب میکردن. دوباره آهس نهادم بلند شد و یاد خودم و بدبختیام افتادم و سرمو پایین انداختم تا بیشتر از این هوایی نشم و سفره رو بردم بالا. خسروخان که بالای سفره جا گرفت یاد پدرم افتادم. یاد مریضی و دردی که میکشید و اینکه چقدر بهش نزدیک بودم اما نمیتونستم کنارش باشم. اینکه چطور خانواده‌ام از هم پاشیده بود و دیگه چیزی برای از دست دادن نداشتیم. فکر و خیالم شد بغض و اومدم برم تو اتاق که صدام کرد: آشلی. بله آقا. عادت ندارم تنهایی غذا بخورم. چی کار کنم آقا؟ میخوام برم تو مطبخ غذا بخورم. گفتم بمون. عصبانی سرشو بالا کرد و ادامه داد: تو چت شده؟ چی تو سرت میگذره دختر؟ صدای برخورد قطرات بارون با سقف سکوت بین ما رو میشکست. دوباره جسارت پیدا کردم و 2 زانو کنار سفره نشستم و گفتم: بگم چمه آقا؟ بگو. من از شما میترسم. میگید عاشق مادرم بودید. عاشق زنی که وقتی تو عمارت شما پا گذاشت باردار بود. به نظر شما همچین آدمی ترسناک نیست؟ چشماش حالت عجیب و غریب و مهربونی به خودش گرفت و گفت: آدمی که اولین عشق زندگیشو به زور ازش جدا کردن و بعدم مرده و حالا میخواد دخترشو نجات بده، این کجاش ترسناکه؟ هان. گفتم: خسروخان، دارم زیر بار مشکلات این زندگی بی‌در و پیکر کم میارم.
دارم کمر خم میکنم. شما دیگه بهش اضافه نکنید. برا چی خم میشی؟ پدرت که حالش خوبه. پدرم خوبه. ولی خانواده‌ام 1000 پاره شده. برادرم یه طرف و من یه طرف و پدرم. فکر کردم به آقا جون و مریضیش قلبمو پر از درد کرد و اشکم سر خورد روی گونم. خسروخان که انگار اولین بار بود همچین چیزی میبینه، با چشمای از تعجب گرد شدهش به صورتم زل زد و گفت: کجاست اون دختری که من دیدم؟ کجاست اون آشلی که تو عمارت راه میرفت و در و پنجره ها صدا میکردن؟ گفتم: اون آشلی یه غلطی کرده که زبونش بریده. توان از پاهاش رفته. من دیگه حتی نمیتونم خودم رو جمع و جور کنم. چه رسد به میونه کلومم اومد. تو چه غلطی کردی که این حال و روزته؟ دوباره صداش دورگه و عصبانی شده بود. اما من تموم رنجی که در اون مدت کم حضورم توی عمارت کشیده بودم رو تبدیل به یه جمله کردم و گفتم: من آقا، من خودم رو به محسنم فروختم. یهو نیمخیز شد به سمتم و به هم تشر زد و گفت: چی کار کردی؟ به یه اتومبیل که پدرم رو بیاره اینجا و پولی که باهاش بتونم اون زندگی بی سر و سامون رو جمع کنم. بازم نذاش حرفم رو تموم کنم. قاشق و محکم کوبی توی بشقاب و گفت: واسه چی پیش من نیومدی؟ چرا رفتی پیش محسنم؟ من به شما بدهکار بودم. می اومدم و به بدهیم اضافه می کردم. دستشو به سمت پیشونیش برد و چند ضربه محکم به پیشونیش کوبید. احمقی که رفتی و به محسنم رو انداختی. فکر کردی چون زنه باهات مهربونتر از من رفتار میکنه؟ نه آقا، اینطور نیست. به خدا من حرف نزن. عامل بدبختی تو همین محسنمه. زمین کشاورزی تو برادرش خراب کرد. نوکرش به طلبکارای پدرت پیغام داد که در بساط ندارید و بیان پولشون رو ازتون بگیرن. تو به کسی که بدبختت کرد رو زدی، ولی حاضر نشدی از من بخوای کمکت کنم. من که اولین بار بود اون حرفا رو از دهن خسروخان میشنیدم و شکی که مدت‌ها مثل خوره توی وجودم رخنه کرده بود حالا به حقیقت پیوسته بود. نتونستم دیگه حرفی بزنم. خسروخان حق داشت. من بیگدار با آب زده بودم و حالا دیگه راه برگشتی نداشتم. بعد از چند لحظه سکوت من بودم که اونو شکستم. آقا، محسنم گفت هر جوری شده منو به عمارت میاره و اگه پولو نگیرم مجبورم با زور به عمارت برم. لابد بیای و با کارات دهن خانم بزرگو ببندی. آره. شما از کجا میدونید آقا؟ چون سال هاست که بین محسنم و خانم بزرگ شکرابه. خسروخان، هان، چرا تو امروز به من نگفته بودید که محسنم این کارا رو کرده؟ کلاف نفس پرهرسی بیرون داد و گفت: چون شک داشتم. من که خودمو گرفتار تو منجلاب میدیدم، ترسیده تکه به دیوار زدم و به بارش سیلاسای بارون نگاه کردم. فکر این که محسنم چی تو سرش داره و قراره چجوری اون پولا رو از حلقومم بیرون بکشه اضطراب شدیدی به جونم انداخته بود. زانومو توی شکمم جمع کردم و گفتم: من چاره دیگه‌ای نداشتم خسروخان. خیلی خوب، بسه. بیا شامتو بخور که یخ کرد. برگشتم و به صورتش که دوباره آروم شده بود نگاه کردم و گفتم: به من گفت بعد از 1 سال میتونم با عزت و احترام میون مردم دهات زندگی کنم. راست میگه. با تعجب نگاش کردم. چرا یه دفعه اخلاقتون عوض شد؟ خسروخان، دارید منو حسابی میترسونید. نگران نباش. فقط به حرفای محسنم گوش بده و مو به مو اجراش کن. در جوابش چیزی نگفتم. سکوتمو که دید برگشت و عصبانی ادامه داد: چرا نمیای؟ میخوای از گرسنگی بمیری؟ نه، گفتم و نشستم سر سفره و لقمه‌ای به دهنم بردم. حالا نگرانیای من از حضور حشمت خان و نقشه‌های محسنم به اوج رسیده بود. ولی به خودم قول دادم جا نزنم. باید این ترس لعنتی رو کنار میذاشتم و محسنم و از کاری که با من کرده بود پشیمون میکردم. فکرایی توی سرم بود که فقط بعد از اومدن خانم بزرگ عملی میشد. باید میستادم تا جای پا محکم بشه و بعد میزدم تو پوز محسنم. اون شب و همین افکار دوباره آشتی جسور توی وجودم جون گرفت و انتقام شد انگیزه اصلی ادامه دادنم توی اون وانفسا. برای خسروخان جا انداختم و رفتم بیرون تا لباسش رو عوض کنه. ظرفا رو شستم و برگشتم تا برای خودم توی ایوون جا بندازم که صداش دوباره بالا رفت: اونجا تا صبح از سرما میمیری. بیا همینجا بخواب. آخه دخترم اینقدر لجباز. گفتم: چشم، تو ایوون نمیخوابم. میرم تو اتاق دیگه. بخاری همه اتاق خاموشه. فقط اینجا رو روشن کردم. اینا رو گفت و لبخند زد و با نگاه معناداری نگام کرد. ناچار تو شکمو بردم، با فاصله نزدیک به شالیه انداختم. پوزخندی زد و زیر لب چیزی گفت که نشنیدم. یهو رعد و برقی زد و از جا پریدم. فحشی زیر لب دادم و گفتم: لعنتی، معلوم نیست تا کی قراره بباره. سر ترک شدیم. که یهو خسروخان گفت:
جاتو پیش من مینداختی مراقبت بودم. چیزی نگفتم. همین سکوتم باعث شد که آروم آروم بخنده و بعدم چشماشو بست. منم تا گردن زیر پتو جا گرفتم و خوابیدم. صبح اول وقت احساس کردم کسی بالای سرم ایستاده. چشم باز کردم و خسرو خانو مرتب و منظم و اتو کشیده دیدم. یهو از جا پریدم و با دلهره گفتم چیزی شده آقا؟ بله، دیرمون شده. راه بیفت. سری پا شدم و خودم رو مرتب کردم. شالی رو هم آماده کردم و لباسامونو پوشیدیم و به سمت اتومبیل راه افتادیم. تموم راه برگشت داده هر دو تو فکر بودیم. من تو فکر آینده مبهمم و خسروخان تو فکر چیزی که حسابی در همش کرده بود. اما من نمیدونستم دقیقاً چیه. روزهای آینده همه در تدارک عید نوروز بودن و من و شالی هم وقتمونو با سبز کردن سبزه و پختن سمنو و درست کردن تخم مرغ رنگی از چوب می‌گذروندیم. گاهی اوقات عباس و باقر پیشم می اومدن و گاهی هم من اجازه می گرفتم تا به اونا سر بزنم. تا اینکه یه روز خبر اومد آقا داره از شهر برمیگرده. خسرو خان بعد از شنیدن این خبر شد اسفند روی آتیش. نگران بود و دائم میرفت و برمیگشت. دیدن حال و روزش منم نگران کرده بود. انگار که اتفاق بدی قراره بیفته. اوضاع من تغییر میکنه و فکر کردم با آینده آشوب بدی به دلم مینداخت. چند دست لباس نو دادم فاطمه برام دوخت و تصمیم گرفتم تو بازی که محسنم را انداخته بود بازنده میدون نباشم. یه روز مونده به اومدن حشمت خان و خانم بزرگ منو به عمارت محسنم خوندن. منم حسابی خودم رو مرتب کردم و با ظاهری آراسته جلوش ظاهر شدم. براندازم کرد و گفت قیافت خوبه، لباست هم بد نیست. امروز مشاطه میاد. همینجا باش تا دستی به سر و شکلت ببره. زیر لب چشم میگفتم و 1 ساعت تمام بعد از اومدن مشاطه زیر دستش نشستم و اون صورتمو بند انداخت. ابروهامو گرفت و موهامم کوتاه کرد. از قیافه خودم تو آینه به شدت راضی بودم و فکر نمی‌کردم قیافم اینجوری بشه. حالا دیگه فرق آنچنانی با محسنم نداشتم و حتی از اون جوان‌تر و شاداب‌تر بودم و همین منو برای گرفتن انتقام حریص‌تر می‌کرد. بعد از تموم شدن کارم توی گرمابه عمارت تموم کردم و دوباره به اتاق محسنم رفتم. فردا من از این عمارت به عمارت جدید نقل مکان می‌کنم و اینجا اتاق تو میشه. گفتم یعنی دیگه به ساختمون کارگرا نرم؟ نه، ولی میتونی با شالی وقت بگذرونی. بله خانم. فردا همه برمیگردن به عمارت و اینجا حسابی شلوغ میشه. مراقب رفتارت باش. کلفتی و حمالی کردن و بذار کنار تا بتونم جلوی خانم بزرگ سرمو بالا بگیرم و بگم تو رو باب میلش بار آوردم. دوباره چشم گفتم که گفت خوبه، مرخصی. رفتم به سمت اتاقم و مشغول جمع کردن بخچم شدم و برای بار آخر به عنوان آشپز قدم به مطبخ گذاشتم و شام عمارت خسروخانو با دستای خودم پختم. نمیدونستم چرا تا این حد نگرانی خسروخان برای من آزاردهنده شده بود و دلم میخواست سر حالش بیارم. سفره رو که چیدم همه دورش نشستن. با لبخندی ساختگی اشاره به خسروخان زدم و گفتم شام امشب و خودم براتون پختم. من از فردا به عمارت محسنم خانوم میرم و دیگه نمیتونم پا به مطبخ بذارم. شالی بغض کرد و گفت دیگه پیش من نمیای؟ چرا عزیزم؟ میام پیشت، با هم میریم به اتاق من. خسروخان گفت پس بشین این شام آخر رو با هم بخوریم. نگاهم به مجید بود که بی خیال داشت غذا میکشید و با تردید نشستم روبروی خسروخان و چشمای خسروخان موقعی نشستن روی صورتم متوقف شد. برای لحظاتی زمان همونجا ایستاد و من غرق توی چشمای قهوه‌ای رنگش شدم. عرق کردم. سردم شد و عجیب‌تر از همه این که قلبم تو سینه محکم میکوبید که با صدای مجید هر دو از حال خودمون خارج شدیم. خوشمزه بود. لبخند زدم و گفتم نوش جانتون آقا. از جا بلند شد و رفت و شالی هم که خوابش میومد دنبال برادرش رفت. حالا دیگه فقط من مونده بودم و خسروخان. اولین نفر که نگاهشو گرفت من بودم. چون نمیدونستم اگه ادامه دار بشه چطوری میتونم خودم و از حسی که داشت در من شکل میگرفت خلاص کنم. سکوت بینمونو این بار خسروخان شکست. تو قرار عروس عمارت بشی، درسته؟ به زورا به دهنمو قورت دادم. بله آقا. محسنم خانوم منو نذاش ادامه بدم و خشم و غضب تو صداش کاملا هویدا شد. از اولش هم میدونستی که قرار زن حشمت بشی؟ بله آقا. خودتو کم فروختی آشلی. ارزشت بیشتر از این حرفا بود. چرا؟ بعدن میفهمی که چقدر برای محسنم ارزش داری. شنیدن حرفاش لحظه به لحظه اضطرابمو بیشتر میکرد. برای همین گفتم با اجازهتون من میرم. بشین. چرا؟ هنوز که خانم عمارت نشدی که بخوای برای خودت دستور بدی.
بیا تو اتاق من، کارت دارم. اینا رو گفت و بلند شد و به سمت اتاق کارش رفت و منم دنبالش راه افتادم. دلم بد جور شور میزد و نمیدونستم چرا، تا اینکه در اتاق بست و قفلش رو انداخت. کتاب قدیمی بزرگی رو آورد جلوی من. کتابی که توش چیزای مختلفی نوشته شده بود. سواد آنچنانی نداشتم، ولی میتونستم کلمه گیل خان رو به خوبی بخونم. واسه همین پرسیدم اینا چیه آقا؟ به عکس پدر بزرگش بالای سرش اشاره کرد و گفت این مرد و پدرش اسم گیل خان رو برای خودشون انتخاب کردن، با این خیال که روزی بشن خان کل گیلان. تا تونستن به بالا دستیاشون باج دادن، از زمین و پول گرفته تا دخترای جوون و ترگل برگل. اسم گیل خان بعد از پدر بزرگم روی زمین موند. نه پدر من که پسر بزرگش بود میتونست قبول کنه و نه حشمت که کوچکترین پسر خانواده از یه رابطه نامشروع به حساب می اومد. گفتم خب چرا به من میگید اینا رو؟ برای این که بدونی حشمت تمام عمر تربیت شده تا اسم گیل خانو به دوش بکشه، که وحشی باشه و بیره. ترسیده و به زور لب از هم باز کردم و گفتم خب. اومد نزدیکتر و من اونقدر عقب رفتم تا به دیوار پشتی چسبیدم. سرشو مماس به صورتم کرد و حالا فقط به قدر یک نفس فاصله بین ما بود. بعد جوری ترسیده بودم از اینکه اون نفس بره و اتفاقی بیفته که نباید. میتونم کاری کنم قرارت با محسنم به هم بخوره. چی کار؟ میخوای به هم بزنم؟ چشمش روی اجزای صورتم میچرخید و روی لبم متوقف شد و گفت نمیدونی چقدر برای من با ارزشی. به حالت لکنت گفتم خسرو خان. حرف نزن، فقط بگو میخوای خلاص بشی یا نه. یاد اون کاری که محسنم با من کرده بود افتادم و هلش دادم عقب. چشماش از روی صورتم برداشته نشد و برعکس حریص‌تر نگام کرد و گفت میتونی به جای 1 سال یه عمر بمونی و خانومی کنی. گفتم من میخوام محسنم سر جاش بشینه. میخوام دردی که من کشیدم بکشه. همونطور که حریص نگام میکرد گفت با جون خودت بازی نکن. انتقام از سنم کار تو نیست. پس کار کیه؟ شما کمکم میکنید؟ احمق شدی؟ یعنی بهت یاد بدم چطور شوهرشو بکشی سمت خودتو ازش بچه دار بشی و به اینجا یه حرفش که رسید صورتش از شدت خشم سرخ شده بود و رگ گردنش بیرون زده بود و هیچی جلودارش نبود. به سمت گلدون روی میزش رفت و اونو توی دیوار خورد کرد. من بیام به دختر پری یاد بدم چطور برای شوهرش دلبری کنه در صورتی که میتونه. گفتم خسرو خان چتون شده؟ دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. کی حرف از شوهر و دلبری زد؟ 1000 سال عذاب و یلغوز باشم بهتر از زن جماعتی مثل شما شدنه. عصبانی به سمت در رفتم تا قفلشو باز کنم، اما نذاش باز بشه و بازومو محکم کشید سمت خودش. خواستم خودمو خلاص کنم که داغی لبهاش نشست روی لبام